مهربان آفریدگارم، به نام و به یاد تو. درود بر تو دوست عزیزم. از شدت دلتنگی، از شدت حال بد و هر کدوم این کارها رو که میکردم هیچ کدوم دست خودم نبود. اصلا نمیدونم چرا این کارو میکردم. رویا واقعا دست خودم نبود. و اینو با گریه به من گفت و من با تمام وجود میفهمیدم موقعی که راستش خیلی هیجان دارم. امروز یه مقاله من داشتم میخوندم. 2 روز پیشم یک مقاله دیگه خوندم و خیلی دلم میخواست این مقاله رو با شما به اشتراک بذارم. به خاطر همین یک سری از موارد مهم این مقاله رو یادداشت کردم که با شما عزیزای دلم به اشتراک بذارم. ساعت حدود 1 شب هست و وارد 26 خرداد ماه شدیم. تایمی که من الان دارم این ویدیو رو ضبط میکنم تا آماده کنم و با شما به اشتراک بذارم. اما چرا تصمیم گرفتم هر جوری شده با وجود خستگی زیادی که داشتم، با وجود یکم به هم ریختگی و دل گرفتگی خاصی که داشتم که میدونید این روزها خیلیا دارن این موقعیت و شرایط رو طی میکنن، با همه اینا گفتم نه، رویا بلند شو و این ویدیو رو ضبط کن و با دوستای عزیزت، همسفرای روحی عزیزت به اشتراک بذار. ما 16 ماه ژوئن هستیم یا همون ژوئن. ماه ژوئن اتفاقات خیلی خاص و عجیبی باهاش شروع شده و این اتفاقات توی ویدئویی که من در رابطه با اتفاقات جدید این ماه صحبت کردم، ماه کامل، دیگه خودتون مطلع شدید که چه اتفاقاتی داره برای مذکر الهی و مؤنث الهی میفته. اما این ویدئو رو الان ضبط کردم که به شما بگم چه اتفاقاتی قراره در این ماه و در تابستان و ماه کامل همین 5 شنبه برای شما عزیزان بیفته. پس تا انتهای ویدیو با من باشید. خب، مقاله اینجوری شروع شده: ماه ژوئن، تنظیم مجدد، اتحاد و اتصال مجدد، پیوند و نزدیک شدن به هم، تقویت ارتباط، شور، اشتیاق، اعتماد به نفس، عشق بی قید و شرط، ماه کامل، ماه توت فرنگی و انقلاب تابستانی. حالا این ماه چه خبرهایی رو برای ما داره؟ ببینید، توی ماه ژوئن که خب ذره ذره ما متوجه شدیم که مذکرهای الهی دارن بیدار میشن و نشونه ها رو هم به شکل‌های مختلف ما دیدیم. مصاحبه‌ای که داشتم با مذکر الهی، مصاحبه رو شما عزیزان گوش کردید. اگر کسی گوش نکرده من مصاحبه رو تگ میکنم، مصاحبه رو حتما گوش کنید. و تحولات و به هم ریختگی ها و بالا و پایین شدن های احساسات مؤنث ها و مذکر های الهی. عزیزای دلی که خب مؤنث الهی هستن همشون میدونن و پیام هاشون رو با من به اشتراک گذاشتن توی ویدیوی قبلی که بی‌نهایت ازتون سپاسگزارم. اگر پیام عزیزی رو نتونستم جواب بدم به خاطر اینکه فوق العاده وقتم محدود هست، ولی با عشق و با مهر پیام هاتون رو میخونم و استفاده میکنم و لذت میبرم از پیام هاتون و از تجربیات زیباتون. تجربیات که من میگم تجربیات زیبا، این مسیر شگفت‌انگیز شعله های دوقلو هر چقدر هم سخت، اما یک مسیر زیبا و شگفت‌انگیزه. مسیری که میدونید شما در جهت نور و عشق دارید حرکت میکنید. توی مسیری هستید که دارید مسیر رو هم برای خودتون و هم برای شعله دوقلوتون هموار میکنید برای اتحاد و وصال و یکی شدن و انجام رسالتتون در این زندگی. حالا این مقاله چیزی رو که گفته، اولین چیزی که تبریک لیتا به عنوان انقلاب نیمه تابستانی شناخته میشه. توی انقلاب نیمه تابستانی یک جشن باستانی که این جشن در 20 ژوئن اتفاق میافته. این تاریخ رو حتما یادتون باشه چون قرار یک کارایی رو انجام بدید. در تاریخ 20 ژوئن که میشه همون 5 شنبه و مصادف میشه با ماه کاملمون. البته ماه کامل فکر کنم 21 میشه. توی این تاریخ طبق رسمی که دارن برای اینکه بخوان
شور و اشتیاقشون رو حفظ کنن، جشن بگیرن، اتفاقات عالی که قراره بیفته و خودشون رو آماده کنن برای اتفاقات عالی، اتحاد و وصال و هر چیزی، هر خواسته‌ای که دارن آتیش روشن میکنن و جشن میگیرن. یعنی شما عزیزای دلم در 20 ژوئن که پنجشنبه میشه، یادتون باشه خب عزیزایی که حالا میرن بیرون، ممکنه باغ برن یا هر جای دیگه برن، اصلا فرقی نداره، توی طبیعت برن، آتیش اگر روشن کردید بشینید پای آتیش و آرزو کنید و برای خودتون، برای رسیدن به خواستتون حتما جشن بگیرید. حتما اون از تجسم و تصویرسازی های ذهنیتون استفاده کنید. جفت روحیتون رو در کنار خودتون حس کنید با تمام وجود برای خودتون و جفت روحیتون دعا کنید. و اگر عزیز دلی از منزل بیرون نرفت، هیچ مشکلی نداره، شمع روشن کنید و آرزو کنید. همونطور که حتی توی زمانهای ماه کامل هم من گفتم که شمع رو روشن کنید. ماه که کامل میشه، اگر بشه پاکسازی با نمک رو داشته باشید. سنگ نمک اگر توی منزل دارید حتما زیر نور ماه بذارید برای پاکسازی و زیر نور ماه مدیتیشن انجام بدید. و چقدر قشنگه که این لیتا، این جشن نیمه تابستانه همزمان با ماه کامله و شما تمام انرژی ها رو در کنار هم دارید برای اینکه بشینید آرزو کنید، برای اینکه بشینید دعا کنید. حالا برای هر خواسته ای که دارید تمرکز و تمام انرژیتون رو بذارید روی خواسته هاتون موقعی که شمع رو روشن میکنید. و اگر بتونید زیر نور ماه کامل باشید که چه بهتر. نوشته که در این جشن باستانی بنابر اعتقاداتی که داشتن، اعتقادشون بر این بوده که آتیش خوششانسی میاره، آتیش باعث میشه که شیاطین یا روحهای شیطانی ازشون دوری کنن و فاصله بگیرن. پس وقتی که شما شمع روشن میکنید و یا آتیشی رو روشن میکنید، در اصل برای اینه که نشون بدید نور و شانس در اتصال و وصال شعله دوقلوی شما حضور داره که و از این اتصال و وصال استقبال میکنه، خوششانسی رو برای شما میاره و هر چیز منفی رو از شما دور میکنه. تمام انرژی های تاریک، نیروهای تاریکی، همه اینا رو توی این تاریخ از شما دور میکنه. تابستانی گرم، قدرتمندترین زمان سال، زمان پیروزی نور بر خورشید. به درون سفر کنید، آماده باشید، شهودتون بالا میره. شعله های دوقلو برای تابستانی گرم از عشق آماده باشید. همانطور که خورشید به شدت در آسمان میسوزد، آرزوها و عشقتون به شعله دوقلوتون هم از قبل بیشتر میشه و مثل همیشه میسوزه. و این انرژی متقابل هم در وجود مؤنث الهی هست و هم در وجود مذکر الهی و با شروع تابستان اتفاقات فوق‌العاده عالی قراره برای شعله های دوقلو بیفته. بیقراری، دیدار، نشانه ها، پیام، بیداری، آگاهی. عزیزای دلم، وقتی که دارم همه اینا رو میگم لازم میدونم که یادآوری کنم وقتی که دارید یک خبر به این خوبی میفهمید، بهترین کار اینه که دیگه انتخاب کنید فقط در لحظه باشید و آماده کنید خودتون رو برای اتفاقات عالی که قراره توی زندگیتون و برای رابطتون بیفته. انتظار رو کنار بگذارید. مسیر شعله های دوقلو همه با هم فرق داره. مسیر من با مسیر شما فرق داره. ممکنه توی یک تایمی مذکر الهی من زودتر آماده بشه و یا مذکر الهی من دیرتر آماده بشه. مهم اینه که شما خودتون رو آماده کنید برای این اتحاد و وصال، اما با تسلیم بودن و بپذیرید زمانبندی الهی رو و با عشق پذیرای این اتفاق و این اتحاد و وصال باشید.
اتفاقی که براتون میفته خودتون رو در حالتهای عاشقانه میبینید. ممکنه رؤیاهای عاشقانه ببینید، ممکنه رؤیای مذکر الهیتون رو ببینید. دلتنگی رو حس کنید و خودتون رو آماده کنید، چون که این دو روح هر دو مسیر داره براشون باز میشه برای اتحاد و وصالشون. ماه کامل ژون ماه توت فرنگی نامیده میشه که در 21 ژون اتفاق میفته. ما 20 ژون همون انقلاب و جشن تابستانه رو داشتیم و 21 ژون که میشه روز جمعه ماه کامل رو داریم. پیشنهادی که برای شما عزیزان دارم، مراقبه و مدیتیشن ماه کامل رو حتما انجام بدید. مدیتیشن ها و تلپاتی های جذب عشق رو حتما انجام بدید، چه توی اون تایم چه دقیقا توی همین تایم ها، یعنی از همون 20 که شروع میشه یا اصلا از همین حالا که شما این ویدیو رو میبینید، هر شب سعی کنید تلپاتی ها و مدیتیشن های جذب عشقتون رو انجام بدید که بتونید ارتباطاتتون رو قوی تر کنید با جفت روحیتون، چون که تأثیر خیلی عالی داره روی رابطه شما و جفت روحی و کمک میکنه به اون و شما در مسیر بیداریتون. 21 ژون زمان رهایی از نگرانی. چطور میشه؟ چه اتفاقی میفته؟ حس سنگینی داری؟ مدام توی ذهنت اینه که میشه نمیشه، اصلا چجور ممکنه این اتفاق بیفته؟ اصلا چجور ممکنه اتحاد بین من و جفت روحیم پیش بیاد؟ و مدام دارید این مسائل رو توی ذهن خودتون بزرگ میکنید. اما استاپ کنید، چون که داره بهتون این مژده رو میده که این نگرانی ها فقط چیزهایی هستش که به ذهن شما خطور میکنه و مراقب افکارتون باشید، چون وقتی که نگران باشید اتحاد و وصال بین شما و شعله دوقلوتون به تعویق میافته. اما وقتی که نگران نباشید، رها کنید و نگرانی هاتون رو دور بریزید، این اتحاد و وصال نزدیکتر میشه. ممکن حتی احساس کنید که نمیتونید ادامه بدید، سردرگم هستید، اصلا میگید این شخص جفت روحی من هست، یعنی به نقطه‌ای میرسید که توی دودلی و سردرگمی خودتون میمونید. غروب ها ممکنه بغض کنید، ممکنه بریزید به هم. برای بعضی ها این اتفاق میفته، برای هر کس به شکل اتفاق میفته و این به هم ریختگی ها، این دل گرفتگی ها هم از جانب خودتونه و هم از جانب جفت روحیتون. جفت روحیتون هم دقیقا این حالت رو داره و نمیدونه دلیل اصلیش چیه، اما باعث میشه که به درون خودش رجوع کنه و بخواد دنبال این باشه که چرا من حالم بده، چرا این اتفاقات داره برای من میفته. و همین حس و حال هایی که میاد سراغش باعث یک اتفاق خوب میشه. خبر خوب بعدی این که شعله دوقلوی شما داره الان به این فکر میکنه که من چه کار کردم با شعله خودم، با جفت روحی خودم، با عشق خودم، چه کار کردم که باعث درد و رنجش شدم. و مدام به این فکر میکنه که شما چه دردی کشیدی، چه روزهای سختی رو گذروندی و حتی حاضره که اون روزها رو هم خودش بگذرونه. اصلا پیش خودش میگه آیا من میتونم تحمل کنم اون دردهایی رو که به اون دادم، اون روزهای سختی رو که گذروندم. و دقیقاً توی این روزها تمام این اتفاقات برای مذکرهای الهی به شکلهای مختلف میفته و همینا باعث میشه که مذکرهای الهی بیدار بشن. و یک چیز رو بهتون بگم، شما تحت حمایت روح برتر خودتون هستید. توی ویدئوی اول مربوط به جفتای روحی فکر کنم من گفتم که ما یک روح برتر هست که از این روح برتر یک روح گرفته میشه و به 2 نیم تقسیم میشه که مؤنث الهی و مذکر الهی هست و ما الان متصل به همون روح برترمون هستیم. یعنی اون مبدأ اصلی که خدا هست رو ما کاری نداریم که اون مبدأ اصلیه، اما سلسله مراتب رو که رد میکنیم به روح برتر که میرسیم، روح برتری که میشه از خودش روحی گرفته میشه و مؤنث الهی و مذکر الهی رو داریم. پس شما تحت حمایت روح برتر خودتون هستید.
قطعا روح برتری که مؤنث الهی و مذکر الهی از اون گرفته شده خودش میدونه که چجور کمک کنه تا مسیر برای شما هموار بشه. اما چیزی که لازمه همون رهاییه، رهایی از نگرانیه، همون سپردن است، همون اعتماد کردن به زمانبندی الهیه، همونه که باید شما مسیر رو آماده کنید برای اتحاد و وصال خودتون با جفت روحیتون. یعنی اینجور نیستش که حالا این خبرهای خوب رو داریم میدیم خود به خود توی این مسیر همه میافتن، ولی مستلزم اینه که خودتو هم آماده کنی. یه مثال خیلی راحت من براتون بزنم. بذارید اینجور بگم، دیدید وقتی که میخواید یه مجلس عروسی برید، خب قبل از اینکه بخواید مجلس برید خودتون رو آماده میکنید، میکاپ میکنید، به زیبایی خودتون میرسید، شرایط رو فراهم میکنید برای رفتن به مجلس، هر چیزی که لازم باشه رو شما آماده میکنید، لباستون آماده میکنید و غیره. اینم دقیقا همینه. آیا آماده ای؟ آیا خودت رو آماده کردی؟ آیا جسمت رو آماده کردی؟ آیا روحت رو آماده کردی؟ آیا انقدر عاشق خودت شدی که جفت روحیت رو بدون حس وابستگی بخوای؟ آیا انقدر روی خودت کار کردی که عزت نفس و اعتماد به نفست بالا رفته باشه که وقتی که جفت روحیت به سمت تو میاد لذت ببره از اون قدرت تو، از اون ارزش تو؟ وقتی که برای اینا آماده باشی، اون اتحاد و وصال شکل میگیره و اتفاق میفته. گفته که به جای فکر کردن منفی، کائنات ازتون میخواد که از همین قدرت‌های ذهنتون برای پیدا کردن مسیرهای درست برای رشد و آگاهی خودتون استفاده کنید. شعله‌های دوقلو راهی رو خودشون پیدا میکنن برای اتحاد و وصالشون، راهی که شاید برای شما خیلی خنده‌دار باشه. من اینجا دلم میخواد یه چیزی رو بهتون بگم، اینکه میگیم وقتی که میسپاری، گاهی وقتا ما میخوایم برای رسیدن به خواسته هامون یک قدمی رو برداریم، یک کاری رو انجام بدیم، ولی خیلی ناشیانه اون کار رو انجام میدیم، خیلی ناشیانه قدم برمیداریم. اما وقتی که میسپاری، به قول همون حمایت روح برترت، حمایت کائنات و جهان هستی، حمایت خدای مهربون رو تو داری و اون انقدر قشنگ از مسیری خیلی زیبا، پر از عطر و پر از گل و بلبل، مسیری سبز تو رو به اتحاد و وصال با جفت روحیت میرسونه که وقتی که بهش فکر میکنی میگه اگر من میخواستم خودم این مسیر رو هموار کنم، خیلی ناشیانه اصلا با نابلدی کامل این مسیر رو هموار میکردم در برابر کاری که قرار کائنات و خدای مهربون برای تو انجام بده. پس بسپارید و آماده باشید برای اتحاد و وصالتون با جفت روحی. بعد گفته که در ماه کامل جدای نشان دهنده اینه که شما ممکنه عدم اعتماد به نفس داشته باشید و همین عدم اعتماد به نفس شما رو عقب نگه می‌داره و هر دوی شما باید روی اعتماد به نفستون کار کنید و اینو هم یادتون باشه که هر دوی شما با هم دیگه دارید رشد میکنید و توی این مسیر دارید میرید جلو. یه چیز دیگه که میخواستم بگم، یک خبر دیگه ای رو که میخواستم بدم این بود که عزیزان دلی که توی این مسیر هستن و توی مسیرشون نفر سومی حضور داره، نفر سوم حتما این نیستش که حالا یک نفر دیگه وارد رابطه شما شده باشه به عنوان معشوقه یا حالا هر چیز دیگه یا کارمیک، هر چیز دیگه، میتونه حتی خانواده باشه، میتونه دوست باشه، عواملی که به عنوان نفر سوم توی این مسیر جدایی دخیل بودن و دست داشتن. خبر خوب این که نفر سوم رو کائنات و جهان هستی داره حذف میکنه و از مسیر میزنه کنار، خود شرایط رو یه جوری فراهم میکنه که این نفر سوم حذف میشه و بعد مذکر الهی رو آماده میکنه برای اینکه خیلی قشنگ و خیلی عاشقانه بیاد به سمت مؤنث الهی و اتحاد و وصال بین هر دو پیش بیاد. زمانی که شعله‌های دوقلو آماده میشن، بارانی از عشق شروع میشه، شادی، تشویق، بیداری انرژی زنانه برای هر دو شرایط
بیشتر میشه و فراهمتر میشه. بیداری انرژی زنانه، خودتون میدونید که انرژی زنانه انرژی هستش که سرشار از عشق هست، سرشار از محبت، سرشار از بودنه و این انرژی هم درون زن و هم درون مرد هر دوش باید بیدار بشه. خلاصه این که تابستون امسال نوید دهنده اوقات خوش، شادی، حس ارتباط‌های عاشقانه و عمیق هست و روح برترتون توی این مسیر همراه شماست. مذکرهای الهی توی شرایطی هستن که حالشون بده، انگار کوهی از غم داره آزارشون میده، یه درد عجیبی رو دارن تجربه میکنن. مذکرهای الهی هر کدوم به شکلی تجربه های خاصی دارن و حتی خودشون رو سزاوار این درد میبینن. کسانی که عشقشون رو ترک کردن، شعلهشون رو ترک کردن، الان اتفاقاتی که داره براشون میفته پیش خودشون قشنگ میگن که ما داریم کارمای کاری رو که با مؤنث الهیمون کردیم یا با همون عشقمون کردیم پس میدیم. اما خبر خوب این که با اومدن ماه کامل منتظر باشید که تمام صبوری های شما قرار بالاخره نتیجه بده و برای تغییرات مثبت توی زندگیتون آماده شید. سفر نیز در افق است. عزیزای دلم، خیلی درد کشیدید، نمیدونم چقدر زمان برده، نمیدونم یکی ممکنه 1 سال گذشته باشه از جداییش، یکی ممکنه چند ماه گذشته باشه، یکی ممکنه 10 سال گذشته باشه، یکی ممکنه 7 سال، 5 سال، 3 سال، اصلا نمیدونم. فقط میدونم این درد جدایی فوق‌العاده عمیقه، یک جور خاصی اصلا فرق داره و میدونم که این روزهای سخت رو گذروندی، این دردها رو کشیدی و دلت میخواد واقعا با عشق پذیرای مذکر الهیت باشی. اما من یک چیز رو لازم میدونم بهت یادآوری کنم. یادت نره روزهای سخت و پردردی رو که کشیدی برای رشد و آگاهی و بیداری تو بوده. هم بخشش رو یادت نره و همین که وقتی که مذکر الهیت در مسیرت قرار گرفت، نشونه ازش دیدی، حالا به هر شکلی هر اتفاقی که افتاد خودت رو فراموش نکنی، چون این مسیر برای تو باز شد که تو اول یاد بگیری عاشق خودت باشی، اول یاد بگیری که به خودت عشق بورزی و بعد از اون نور عشقت به وجود مذکر الهیت هم هدیه کنی. پس توی این سفر اون روزهای سختی رو که گذروندی، همه اینها رو فقط باید وسیله هایی بدونی برای اینکه تو رشد کنی و یک رابطه خیلی عالی تر و عاشقانه تر رو با مذکر الهیت شروع کنی. نمیدونم چه حسی داری الان. من خیلی هیجان داشتم این ویدیو رو باهات به اشتراک بذارم. حقیقتش راحت باهاتون حرف بزنم. خیلی راحت میخوام باهاتون حرف بزنم، خیلی خودمونی. یه قول بهتون داده بودم یه ویدیو در رابطه با خودم باهاتون به اشتراک میذارم، حتما در اسرع وقت آماده میکنم و باهاتون به اشتراک میذارم. اما امروز که از همون روزهایی بود که غروبش خیلی برای من دلگیر بود، خیلی برای من دلگیر بود و یه جور عجیبی بود. خیلی بغض داشتم چون ویدیوها رو هم میخواستم ضبط کنم، همش میگفتم رویا گریه نکن، چشات ورم میکنه، رویا خودتو نگه دار، اب نداره، بعد خودتو سرگرم کن. و پشتش همون موقع که حالم انقدر بد بود یه تماس داشتم از همون مذکر الهیمون که گفتم بیدار شده، آقا رضا. زنگ که خورد گوشیم، خب گفتم سلام، گفت رویا دارم میمیرم. جملهش اینجوری فکر کنم شروع شد. خیلی حالم بده. و خب انگار یک استارت بود
مثل یک چیزی که تحریک کرد منو برای اینکه اصلا خود به خود بغض من ترکید و شنیدمش، باهاش حرف زدم، خیلی حالش بد بود. و یه دوست عزیزی توی یکی از کامنت ها نوشته بودن که ایشون فکر کنم اصلا مؤنث الهیه چون انقدر بیقراره و حالش بده، که من براشون جوابم دادم و نوشتم که نه، ایشون دقیقا خودش یک مذکر الهی هست و خب اوایل خودش خیلی پشت کرده، اما الان دقیقا همه چیز برعکس شده و دلم میخواست یه دیگه حرفشو باهاتون به اشتراک بذارم، چون که باهاش صحبت که کردم، خب به خاطر چیزایی که برای خودم، حالا یک سری چیزایی که پیش اومده بود و بهش گفتم مثلا خب تو خیلی تنش ها حتی توی رابطت داشتی، ولی خب من از اونجایی که خودم خیلی سعی میکردم هیچ وقت تو رابطم هیچ گونه تنشی نداشته باشم، همه چیز رو حتی اصلا یه جورایی رک بگم، بار خیلی چیزا رو خودم حاضر بودم به دوش بکشم، که این همون انرژی زنانه سمی من بود که حتما تو ویدیوی خودم باهاتون به اشتراک میذارم. ولی در کل اینجوری بهتون بگم، وقتی که داشتم باهاش صحبت میکردم و حرفایی که به من زد، یه چیز به من گفت خیلی دلم میخواست بهتون بگم، این که گفت هیچکی نمیتونه بفهمه، هیچکی باورش نمیشه، من نمیدونم چرا، ولی هیچ چیزی دست خودم نبود، هیچ چیز. اصلا دقیقاً آدمی بودم که انگار دعا داره، انگار هر چیزی، انگار یک چیزی تسخیرش کرده، انگار خودش نباشه و هیچ کدوم از کارام دست خودم نبود و دلم میخواست که داد بزنم الان یه جوری، فقط برم حرفمو به گوش حالا همون همسرشون اسمشون مریم هست، حرفمو به گوشش برسونم و بگم اصلا من هیچ کدوم اینا دست خودم نبود. ولی خب دیگه این مسئله براش به عنوان یک مسئله‌ای که تموم شده و خب اصلا حالا اینکه جفت روحی ایشون باشن یا نه، ما اینو واقعا دقیق نمیدونیم، چون نمیشه تشخیص داد، چون میگم نشانه های جفتای روحی رو من گفتم که نشانه های خاصی دارن، باید به نشانه ها دقت کنید و شرایط ها فرق داره. اصلا ممکنه طرف مقابلشون حتی کارمیکشون بوده باشه یا اصلا ایشون کارمیک بوده باشه، چون خیلی ما اطلاع نداریم، اما اتفاقاتی که داره براش میفته دقیقاً خیلی برام جالب بود که اصلا اومد یه تلنگر به من بزنه روی این ویدیو رو ضبط کن و به اشتراک بذار، چی کار داری میکنی، ضبط کن، دقیقاً اینا تو مدام داری تایید میگیری، کائنات داره به شکل‌های مختلف به تو تایید میده. و من همون موقع گوشیمو که باز کردم عدد 11 اومد روی گوشی و پشتش دقیقاً یک ویدیو اومد رو صفحه در رابطه با جفت روحی و خب اینا همون نشونه هایی که ماها میگیریم، خودمون ماها میبینیم. وقتی که این حرف زد روی هیچ کدوم اینا دست خودم نیست و نبود، حالا برمیگردم به یک تیکه از رابطه خودم. تقریباً دفعه اولی که یک جدایی کوتاه مدت به فاصله 2 ماه بین من و جفت روحیم پیش اومد، وقتی که برگشت بعد از 2 ماه، چند ماه بعدش یک روز با چشم گریون خیلی حالش بد بود و خب من جفت روحیم حالا به هر حال شخصیتشون یه جوریه که حالا همه مردها غرور دارن دیگه، همون غرور خاص، یک سری اخلاقهای خاص، سعی میکرد جلو کسی نه گریه کنه نه چیزی، ولی با من همیشه خیلی راحت بود، اصلا با من خودش بود، همیشه هم میگفت من با تو خودمم رو، یا نمیدونم چرا. و وقتی که برگشته بود به من گفتش که با گریه گفت که اشک دیگه جاری میشه، گفتش که رویا من هیچی دست خودم نبود، برام خیلی عجیبه، اصلا به تو گفتم همه چیز تموم شده، چند بار حالا تماس و پیام داشتیم بعدش و خب من خیلی حالم بد بود، بعد میگفتم اصلا چرا بی دلیل این اتفاق افتاده، میگفت تموم شده، فقط هیچ بهونه‌ای هم نمیتونست بیاره چون مشکلی نداشتیم با هم، فقط میگفت تموم شده، انگار میخواست فرار کنه از این که چرا این کارو کرده، چون جوابی نداشت. و بعد به من میگفت رویا وقتی که اینجوری به تو میگفتم
باورت نمیشه، من تماسم که با تو قطع میشد، اگر تو جمعی میرفتم یا همون روز مثلا اگر خونه بودم، انقدر حالم بد بود، انقدر حالم بد بود. فقط یه گوشه میرفتم زجه میزدم، اشک میریختم، دلم میخواست داد بزنم، دلم میخواست جوری داد بزنم که صدام همه دنیا رو بگیره. از شدت دلتنگی، از شدت حال بد و هر کدوم این کارها رو که میکردم هیچ کدوم دست خودم نبود. اصلا نمیدونم چرا این کارو میکردم. رویا واقعا دست خودم نبود. و اینو با گریه به من گفت و من با تمام وجود میفهمیدم موقعی که اصلا خب عادت نداشت به من دروغ بگه. ما یعنی حتی اگر چیزی رو یه وقت مثلا میخواست پنهون کنه یا دروغ بگه، خیلی راحت هم میدونست که من خودم حس میکنم، میفهمم و همین که اصلا مشخص بود. خودش هم نوع رفتارش یه جوری بود که کاملا مشخص بود و میفهمیدی. و صداقت خیلی برای من توی رابطم مهم بود. دقیقا امروز همین آقا رضا صحبت که با من کرد، همون حرف برام تداعی شد و حس کردم که اینا مثل هم یک جای این حس رو دارن. نمیدونم بعضیاشون این اتفاقات براشون میفته، حالا میگن که به خاطر دخالت نیروهای شیطانی، نمیدونم طلسم یا هر چیزای اینجوری هست که حالا خیلی وارد مقولش نمیخوام بشم. اما این حسی بود که مذکر الهی من داشت و علنا به من گفت. و یادمه که یک بار دقیقاً قبل از اون مسئله جدایی که بخواد بین ما پیش بیاد، دقیقاً یک شب خیلی حالش بد بود، خیلی. و من رفتم کنارش، لحظه ای که کنارش بودم شونش رو داشتم ماساژ میدادم، همسر من بودن. اون لحظه برگشت نگاه کرد به من و با بغض گفت رویا. گفتم بله. گوی حال الان منو میبینی؟ گفتم آره. گفت رویا اون 2 ماهی که من نبودم اینجور بودم. و این برای من اصلا قابل باور نبود. اینا رو باهاتون به اشتراک گذاشتم که بهتون بگم ما خبر نداریم. فکر میکنیم مثلا اگر خودمون داریم سختی میکشیم، مذکر ما شاید داره خوش میگذرونه، شاید حالا نمیدونم دنبال عشق و حال خودشه، ولی واقعیت اینه که هر چقدر هم تظاهر کنن به اینکه حالشون خوبه، اگر جفت روحی شما باشه، نه، با بند وجودش درد میکشه و درد تو رو حس میکنه، اشکهای تو رو حس میکنه و اینجوری فکر نکنیم. بخاطر هم نباید قضاوتشون کنیم و باید اجازه بدیم این مسیر طی بشه، این مسیر بگذره. حالا اگر جفت روحی باشه که خب برمیگرده کائنات و جهان هستی کمک میکنه که این اتفاق میفته. و اگر هم که جفت روحی نباشه که شما به هر حال این مسیر رو داری طی میکنی، آگاه میشی، بیدار میشی و قطعاً اونی که جفت تو هست و باید وارد زندگی تو بشه حتما میاد و وارد زندگی تو میشه. یعنی در حقیقت من اینجور نهایتش بهتون بگم که این مسیر نور هست توش، تهش خیلی روشنه. اعتماد کنید به این مسیر، دستتون رو تو دست خدا رها نکنید. هر جایی که گیر کردید، هر جایی که بریدی، هر جایی که احساس کردی داری کم میاری، هر جایی که دلت گرفت، هر جایی که دلت شکست، فقط همون لحظه بگو خدایا من تو رو دارم، من خیالم راحته، تو هستی، من به تو اعتماد کردم، من با ایمان به سمت تو اومدم و میدونم تو وقتی که میبینی من با ایمان و با عشق اومدم به سمتت، کنارم میمونی، هوامو داری و با من هستی و منو همراهی میکنی. نمیدونم چی شد. قرار بود این تیکه ها رو من توی همون ویدئویی که در رابطه با خودم میخوام ضبط کنم اینا رو اضافه کنم، اما شاید واقعا باید باهاتون به اشتراک میذاشتم که بدونید توی این مسیر درکتون میکنم، توی این مسیر کنارتون هستم و به خاطر همینه که با تمام وجودم تک تکتون رو دوست دارم. نه اینکه چون هم مسیر من، کلا دوستتون دارم، فرقی نداره مؤنث و مذکر. الان من جنسیت برام مهم نیست، همه ما انسانیم و همه ما یک نفریم. شما همتون من هستید و جزئی از وجود من و من جزئی از وجود شما.
میفهمم همتون رو، درکتون میکنم و اگر ویدئویی دارم به اشتراک میذارم سعی میکنم که تا جایی که میشه هم تجربیات مفید خودم رو باهاتون به اشتراک بذارم و همین که جوری نباشه که یه جایی بخوام تجربیاتم رو به شما تحمیل کنم. نه، حقایق رو میام به شما میگم، واقعیت ها رو، چون سفر همه ماها با هم متفاوته. ممکنه من به یک شکل دیگه این سفر رو طی کنم، شما به شکلی دیگه، اما در نهایت نور هست، نور هست و نور هست و خدا هست. اول خدا و آخر خدا و اول تو هستی و آخر تو. دوست عزیزم، خب تمام تلاشم برای این بود که این خبر خیلی خوب رو بهتون بدم، مژده رو بهتون بدم و آماده باشید برای اتفاقات عالی که قراره براتون بیفته. و اگر آخرش دیگه حالا خودم یه خورده به هم ریختم، دیگه هیچ چیزی دست خودم نبود و میدونم که درکم میکنی و میدونم حتی تحت تاثیر قرار گرفتی. قلب زیبا و مهربونه تحت تاثیر قرار گرفته. برات دعا میکنم به بهترین شکل این مسیر رو طی کنی. تو هم برای من دعا کن که به زیباترین شکل بتونم توی این مسیر کنارتون باشم و با هم با عشق این مسیر رو طی کنیم و در از این زندگی رو به پایان برسونیم و رسالتمون رو به پایان برسونیم. در نهایت ازت میخوام که دوست عزیزم، هر گونه نظری داری، هر حسی داری، هر چیزی درونت که داره میگذره بنویس، با من، با دوستات به اشتراک بذار، نظر ارزشمندت رو برام بنویس. ازتون ممنون میشم که ویدیوهامو لایک کنید که دیده بشه. کامنت که میذارید باعث میشه که دیگر عزیزانی که توی این مسیر هستن ویدیوها رو ببینن. به اشتراک بذارید، با عزیزانتون به اشتراک بذارید، به هم کمک کنیم توی این مسیر و از طرفی حمایت میکنید از من و از این کانال و این باعث افتخار منه که تو دوست عزیزم که وجودت پر از نور عشق و محبت هست در کنار من هستی. اگر کانال رو هم که سابسکرایب نداری سابسکرایب کن و زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کن که هر ویدئویی که به اشتراک میذاریم بهره مند شید. در نهایت بهت میگم که با تمام وجودم خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.